بیزار کردین شما بیزار کردین نه میمونه یا آدم به حضور خورو ویز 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 با ویز ویز یا تمامش با وق تو برو هیچ نه بطلاقه نه جنگل چی قدر ویز ویز وق میکنی تا بکردم خواهی یه جابر یه دهقانی بخ یه کرچکه بکار یه پیاز بکار همه روزی دراز وقت دی نمیشیش دیگه ای چی بکشه یک شاید ببینید این پشه ها هم بیزار کرد و زیاد تو بکردم همین پشه اوسمش کورپشه میاد کورپشه اوسمش پشه میاد آقا همیشه ما یکون جای دیگه نمیاوین در تاری همون بشینه که در تاری ما میشینن ما شما دو چیزی آخی کمپیر حتی همین جندی ما رو شوشته بده یا نه اکیش کیش برادر تاری همان چی دیگه بشینه نه فو بکنم ای پشو چخیلی خلاص شو یافتی جای شیشتن تا کمپیر پگه یا لولو بالشتی دیگه هم بیار ما بایا مصطفی تو چی کار کدستی؟ پراندازم چی رو پراندسی؟ کورپشه ها را چا میکنی و رو خیلی کرده؟ میپرانم میپرتم تو یگان چی نمیخری؟ نه مسیرم چی خوردی کی سری؟ واق ای کجا یفتی؟ این تو کردشی کو؟ این همون واقعی تو سرم شوربا میخری شوربا بردارم بیارم میخری وی تو بگم نمیخورم بیزار کردی سحری هم نیمروزی هم بیگم فقط شوربا کارش تو یگان چی دیگه پخته نمیتونی ای وقتی رو در همین باغ یا چمچه قم نمیگرده که یک تا بزنم شد در روی شوربا اندازون بخورم نمیخورم شوربا نمیشه یگان چی دیگه کن خی مایلی کم غرغر که از به یه چی دیگه میپزم تا انا ملدس مایلی ای وقت خوب نیست حالا همه جیسه با تو با وقت میکنی برای پیش موسو برای که سنچه خیل بچین بیار ای وقت وای خوبه کتی سنچه خیل که چق میکنو ما در دخوافکه مرغ ماندم باز یک قربای آب میگیرم میام تمو دخوافکه هم نگاه کردنگی مایلی با دخوافکه یادت نرویم نه مرغ در درشه مرغ در دروشه؟ آه مایلی خواهد مایلی کیشه واه واه مصطفی تو چی کار کدستی؟ ما همین دو خوف که تر قرولی دارم با همون مرغی موندگید ای دروش نروی بگیره ایزا